گزارشی که به وزارت خارجه بریتانیا دادم تصویر روشنی دادم که وضع ایران نامطمئنه. یعنی در 1975 اینا در فکر این بودن که ترتیب این آقا رو بدن، یعنی باید برنامه بریزن، تر بریزن که ترتیب این آقا رو بدن. خب درسته، یعنی به همون مطلبی که شما فرمودید بارها فرمودید که آقا این مریض بوده و خود استدلالش هم داره آنتونی پارسونز میاره، میگه به دلیل اینکه ما پی برده بودیم به اینکه این اگه یه اتفاق ترور بشه یا مریض بشه یا یه خلای ایجاد بشه وضع مملکت به هم میریزه. درست اصلا این با هم موافقم، این که اصلا همون مطلبی که خود شما بارها در مطلب فرمودید، گفت یا این مریض بود، گفتن این باید بره یکی دیگه. درستش هم همینه واقعا، برای اینکه این همه چیز منحصر کرده بود به خودش. در ما تمام فقط یه ذره اشکالم با شما سر اینه که شما میگین شاه همه چی رو، یعنی قدرت رو خودش گرفت. من میخوام بگم که باز اینجا انگلستان بود که کمک کرد به شاه تا کل قدرت رو در ایران دستش بگیره، چون به نظر من شاه نه سواد نه علم نه اون قاطعیت رو داشت که بتونه بر مجالس مجلسین و نمیدونم مسائل داخل حتی ارتش و اینا تسلط پیدا کنه، مگر با کمک انگلیس و عواملش در درون دولت ایران. حالا اجازه بدید ما یه جوری با هم توافق کنیم. بفهمید. اگر امریکا رو هم بیارید وسط بنده قبول میکنم. نه قبوله. آره امریکا یعنی وسط. یعنی اگر موافقت امریکا هم نبود محال بود موافق بشه. آره ولی موافقت امریکا منوط به موافقت و طرح انگلستان بوده همیشه. فرق نمیکنه. نه نه چرا؟ چرا؟ چون فهم میکنه چون عمل کردن. متفق عمل کردن. نه ولی این به همین جهته که درنوز در ایران و خاورمیانه آمریکا محبوبه، انگلیس محبوب نیست. به دلیل اینه که همیشه یارو پادشاه هست که محکومه، جلاده رو کسی نمیشناسه. همیشه پادشاه هست که همه میدونن این دستور قتل رو داده. این کارو کرده. جلاده یه نقاب میزنه پیداش نیست. به همین جهت به نظر من انگلستان همیشه نقش اصلی رو در مورد مسائل ایران داشته، ولی اشتباهش فقط و فقط در مورد آخوندها اتفاق افتاده، اونم نه اشتباه زیاد به حساب بیاری از نظر اونها، چون انگلیس سر داستان آخوندها میلیاردها دلاری که باید مثلا ظرف 100 سال می برد ظرف 30 سال برد. این از این به بعدش هم ضرر کنه از استفاده ضرر کرده. اگرم احیانا با که با یه دولت با مردم کنار بیاد انگلستان ضرری نکرده. به همین جهت من میگم که به جای اینکه کشورهای دیگه به ما پیشنهاد کنن ما دولت رو عوض کنیم، ما مردم خودمون دولت رو عوض کنیم و با اونا کنار بیایم. صد در صد بنده خودم تمام شما خودتون شاهد، اصلا کردن آرشیو شما شاهد، آرشیو شما بهترین گواه هست، بهترین سند هست، بهترین حجت هست. دایر برای که بنده همش تکرار کردم گفتم و گفتم که این ملت ایرانی که باید خودش نجات بده، این چشم دوختن به این که این خارجی بیاد به کمک ما یا اون خارجی بیاد به کمک ما، خارجی عاشق چشم و ابروی هیچ ملتی نیست. خارجی ها برای منافع ملی خودشون می جنگند و کار میکنن، هر کاری بکنن به خاطر منافع ملی خودشونه. نه سربازش میاره به کشتن بده، نه یک بمبش میاره بی خودی بندازه، فقط میندازه که منافع خودش تامین بشه، نه اینکه بنده رو نجات بده آزادم بکنه. کاملا درست میفهمید. اصلا برای اینکه مولا رزشن آخه اینا قسم میخورن. آقای دابت ببینید، این آقای اوباما رئیس جمهور شده، جنابالی در امریکا تشریف دارید، میاد قسم میخوره. آقا قسم میخوره که چی؟ قسم میخوره که به منافع قانون اساسی امریکا رو رعایت کنه، به منافع ملی امریکا خدمت کنه و حافظش باشه. خیلی خوب، وقتی این قصه یعنی این که من یک امریکایی هستم و باید منافع ملی امریکا رو به عنوان رئیس جمهور امریکا تا حدی که ممکنه حفظ بکنم و همین کارو میکنه. این وقتی پا میشه میره عراق که به خاطر نجات عراق نمیره که، آخه این میره برای منافع ملی. حتی که همون که جنجالش در تمام دنیا پر شد که نفت عراق و راست هم میگفتن، الان کردای عراق برداشتن 5 تا قرارداد نفتی و 5 تا کمپانی بستن خودسرانه به عنوان خودمختاری که سرش دعواست.
یعنی اینا که پا نمیشه بره سرباز خودشه بکشه بره تجهیزات چه بره به این همه میلیاردها خرج بکنه. خود جناب عالی یه هفته پیش بود بنده خودم شنیدم و درست هم فرمودید اینا به شما عرض بکنم و کاملا صحیح که اینها در عراق باید 100 سال دیگه هم این نفتش در بیاره باید بابت بدهیاش بده. درسته؟ کاملا خدا آقا فرمودید درست. بله خدا من 1,000,000 دارم حداقل انتظارم 1,000,000 1 سنت دادم انتظار دارم 1,000,000 $1 بگیرم. حق مطلب و عدال کردید شما درست هم فرمودید هیچی حد میدهید که برای که مگه بده کاره که باشه بده که ملت عراق میخواد نجات در انداز صدام حسین. نه من نجات دادم من به اندازه ای که اون موقعی که اینا این پولو ببین فرقی نمیکنه دولت عراق در اون زمان گفته آقا من 1,000,000 دینارمو میدم شما به من $700 بده. خب منم دادم اون راضی ما راضی اونم سندشو داده. حالا اگه فردا اون 1 دینار بشه مثلا 50 سنت اون باید به من $500,000 پول بده. نه منظور من اون نبود. یعنی منظور نه منظور من اون مطلب شما نبود. اشتباه نشه. نه $500,000 بده کار دیگه. ببین من با شما موافقم. من همون صحبت شما رو دارم میکنم. میگم اون موقع من $300 بهش دادم ولی $300 چیز $700 رو در مقابل $500,000 بهش دادم. بله. یعنی اون 490 رو خورده به من بده کاره. بله شما به شما اینه بده اینه داره. بله این که به امریکا و انگلیس داره بابت لشکم کشیه اینا سر به جهنم میزنه همونیشی شما 100 سال باید این نفتش بده بابت این بده این تازه اول باید به ما بده اگه چیز البته اون امریکایی ها زود برداشتن بعد اول اینا که نرزو که ندارن که آخه من تعجب میکنم آقای داور واقعا حیرت میکنم یعنی من اینو با تو هم با غصنیت یا این که بگم که فهمشون در این حدت واقعا تلقی نمی کنم که یه دیدا بشن بیان بگن که لشکر کشی بکنیم باشیم بریم اونجا و ایران رو نجات بدیم آزاد بکنیم دیدم چنین و چنان بشه. نه این تعارفات چی چیه آقا اینا پرقیچی های خودشون هم مگه اینا پرقیچی های خود استعمار هم نه همشون ولی 80% هستن. ببینم جنگ جهانی اول هم مثل این که باز ایرانو گرفتنش جنگ جهانی دوم جنگ جهانی اول ایران خیلی صدمه دید آقای داور. خب جنگ جهانی دوم یعنی در هر دوتاش هم ایران شرکت نکرده بود ولی گفتن چون ضعیف بود گفتن تو شرکت کردی گرفتن زدنش. نه در اتفاق در جنگ جهانی دوم نجات پیدا کرد ایران آقای داور بر اثر سیاست غلط رضا شاه اتفاقا ایران ممکن بود خیلی از بین بره. آقا ایرانو گرفتن دیگه ایرانو اشغال کردن شمال و جنوب اشغال کردن ولی کنفرانس تهران یعنی اولین کنفرانسی که سران سه کشور انگلستان و امریکا و شوروی تشکیل دادن یعنی استالین بود چرچیل بود و روزولت اولین کنفرانسی که این سه تا بعد از جنگ تشکیل دادن در تهران بود آقای داور. بله درسته همون جا که کنفرانس تهران معلومه اینا سه تا کنفرانس تشکیل دادن کنفرانس های تهران یالتا و پوتسام اولین کنفرانس در تهران بود و اتفاقا اینجاست که میخوام به شما عرض بکنم نقش سیاست مداران پختر و ایران خواه رو اگر هم تاندانسی گرایشی به یه سیاست خارجی داشتن اما میهن خودشون آقای داور بیشتر دوست داشتن احتیاج داشتن که با خارجی کنار بیان آمد چی کار کردن؟ در همون کنفرانس تهران شما ببینید مملکت اشغال شده است به وسیله قشون متفقی اشغال شده اما در همون کنفرانس تهران همین دولت ضعیف فروغی آمده وادار کرده سه دولت رو که در اعلامیه نهاییشون تعهد بکنن که پس از پایان جنگ 6 ماه پس از پایان جنگ ایران رو تخلیه بکنن. شما میدونید این چه امتیاز بزرگی بود که دولت ایران تونست بگیره از کسانی که اشغال کرده بودن. نه به نظر من این موافقت قبلی اون سه دولت